یک مردک اگه تنظیم نبوده پیشتر برای فرزند خیلی پس پیش نگاه نمیکنن زندگی میکنن یک 15 نفر شده بعد همین هر بیگه ای کار خسته شده میومده که زنش سر میکرده نه آتش وقتش هم 25 نفر از فیلی زنه قوت از تمام کرن نگیره کنم چکار میکنی 15 نفر پولی دفتر نوشته قلم کتاب مردک هر روز میاد همین گپا میشنوه دلگیر شده است یک اهمیت داده که خانه همسایه با یک زن شوهر ندارد گفته هوای من زن دویم نکاح کرده میگیرم ای غروری زن خرید گرفتش خلاص میشم این برای شما احتیاط میتونه برای هر روز بزن نکنید تو زن بزرگی بین کرده رفته همون نکاح کرده با خواهرش گفته زنه من یک ماه کمک رفته میرم پاور به خدا رفته است یک ماه پس اومده دور شده گفته زنه بازی کازن پالاژه ممکن من 2 ماه دیگه نمیام 6 ماه با هم گفته رفته ما شاشو دا فکر کرده با هم پوچ دیگه فکر کرده ایشون زنه که بالا پوچ بالا کو خیلی فهمیده رفته مردک چی میخواد شما چی پرابلم داره یعنی چی گپ زنیته یک خانوم برو وردیم اگر کدوم مردک دو زن داشته باشه یک زن شد بعد چی هم شما که کشمی این زن گفته تو دیوانه نی 35 سال هایت من از من میکشی 10 تا گلک سگره میموند 12 تا چیکار میکنی دیگه از خیلی نیست زن گفته گوش کن من نغمام دامادی تی فهمیدم یک بار دیگه اثر دیوال پر با کازر نبرم و دختر همسایه کوش پیش من بیو پرامی من نشد دیگه این مرداش تو فهمیدن بود من بار وقت فهمیدم تو خاطر گشتم خاطر گل کو تیز رو مردا خودشون دویده رفته است اونجا اونم کوشی خونه همسایه این زنش داره باز میبینه باز میبینه نیم ساعت یک سال اشو داره نیست 3 سال اشو داره نیست تا ببینم که چی خدیر کرد بیچاره زنه که ساعت 2 شب واسه دیوار پاره داشت خونه تو که جیم یکم کس نکشته یک اهمیت داره نوربون هست نه پایان داموندگی بود بالا موندگی شوهر من بالا هر جا باشه در بالای بام کشته شده میرسونه فهمم گفته بیا ببینم بچه‌شو بخونم بعد جیگرم پر شود گفته زور زده بالای بام برآمده بیاد که حقیقتا یک شوهرش زده دیگه کشته است اونجا کشته است تو این میگویی بزه کشته است تاجیکی یا نامزن بیلو عشق شرط بوسو بیسی اوسو شکر نمیزن شما الان که فهم تو چیکار رسید اونجا این زنه دیده پیر خریش شد بریزه 6 ماه گم بدی آکشتنش که همی خیلی بود اول خود من نکشتی ببایی رکشی تو یک مرده که دیگر ریش کشتونه که زنش جلو مده هم مرده کنجی بود هم کنجی از چی باریش میگیریم؟ خریش میگیریم از چی باید 3 ماه شد گرفته این روز میگیریم او خیلی گرفتم نه شما یکم بالا داره یکم اویی نو یفتگی نه آخی چی کن رئیس ما گفت که ای پگارش کرد نبیم برای هوای میگیرم مایلش رئیستون گفته باشد دردی بخیر مایلش گیرید نیک خدا نکنه یکم اویی گفته باشه بنزین خریفته پشر میکنم مرده که بیچاره ریش گرفته کارخانه رفته تو بگه فکر که موضوع خونه رو میزنم به چه فهمونم که ای باورش نبرم مثلا خیالات نکردم یا اون اوی من نیفتم نگاهش دگل کدیل جگر او خوردگی باید با بگه خدا با آمدش تنگیزنش آمده بی ها آمدم خوراک میخوره میگه که نمی مردک بیچاره میدونست که میبخشه من از درش ملایم خلوق یه روز خوراک من دو روز فراموش میکند تو از اگر هم دوم که خودم باشه با جنگ ده خوبش اكو ای بالا هزار تا کن نه زن جون ما خود نمیخورم این زن تاجیک شما به بالا ریش نگرفته خالی کدام زنگ رفته سیر کرده رای کرده